آیا میدان اسٹیڈ کے برخی ازرائیل جترین غزہائی کے مصرف میک نیڈ ممکن است روز بے روز و بدون ان کا ہٹی متوجہ شوید بیزدہ قدرت ازلات شمارہ تحلیل ببرند تصور کنید کے صبح اس خواب بیدار میں شوید و احساس میکنید کے قدمہایتان سنگینتر شدہ است پلاہا ترسرہ بے ہمراہ دارند و انرجائی کے زمانی بے نہایت بے نظر میں رسید اس بین رفتہ ہوست بہی نظر مرسد کے این یک سرنوشت اجتناب ناپذیر پیری است اما اگر بھی شما بگویم کے بخش زیادی از ان ناشی از انتخاب ہائی است کہ سرمیز غزہ مکنید انتخاب ہائی کے میتوان با دانش سادہ و اجدادی آنہارا معکوس کرد چہ بسیاری معتقدند کے از دست دادن قدرت خستگی مداوم و ضعف فقط نشانو ہائی طبیعی پیری ہستند منین را ہنگام صحبت با بسیاری از افراد نسل خودمان شنیدہ ہم کا عادات سالم دوران جوانی خود را بہ یاد میاورند و از دیدن تغییر بدن خود شوکہو میشاند ان احساس از دست دادن کنترل بر بدن خود واقعی و دردناک است اما این یک جملہ دائمی نیست راہی برائے خروج وجود دارد کے علم مدرن رابا شیوہائی باستانی بے ویجہ آموزہائی سنت ایرانی کہ بدن را مانند باغی کا نیاز بے مراقبت و تعادل دارد در نظر میگرد ترکیب میکند تا انتہا بامن ہمراہ باشید زیرا قدرت مند ترین راز ہمین جاست و میتوان چند سال آئندہ زندگی شمارا کاملاً تغییر دہد قبل زین کو فاشکن مز چہ چیز ہائی باید اجتناب کنید میخواہم بدانید کہ من درکتان میں کنم میدانم نگاہ کردن بھی آئینہ ہو فہمیدن ان کا لباس ہائیتان دیگر مثل قبل انداز ہوتان نیستند ترس زمین خوردن وابستہ ہو شدن و دست دادن استقلال چہا ہسی دارد میدانم کے مراجعہو بھی پزشک و شنیدن ان کہو ان برائی سن شما طبیعی است بدون دریافت راہنمائی عملی چقدر نامید کنندہ است ان احساس تنہائی ترس خاموش دربین افراد بلائی 50 سال رائج است شما میخواہید فعال باشید تبنو حایتان بازی کنید بدون درد راہ بروید بدون وابستگی بہ دیگران سفر کنید وہ حقیقت بزرگ ان است کے انتخاب ہائی کوچک غذائی کے در طول ہفتہ ماہا و سالہ انجام میشوند میتوانند از دست دادن تو دہ ازلانی و قدرت را تسریع کنند خبر خوب ان است کے انتخاب ہائی دیگر میتوانند ان روند را کند کنند و در بسیاری از موارد برخی از آسیب ہارا معکوس کنند حالا بہی نکتہائے مرسیم کا بسیاری از مردم متوجہان نمیشوند پاسخ فقط در کرسہائے مدرن نیست بلکہ در شیوہائے سادھائے است کا نسل بہ نسل در قلب ایران منتقل شدہ است بہی این نکتو توجہ کنید زیرا افراد کمی واقعان درک مکنند کا چگونہ عادات غذائی روزانہ و آئینہائی سادہ متوانند ازلات را تقویت کنند التہاب را کاہش دہند و حس قدرت را بازیابی کنند اونچہ در ادامہ میں آیت چیزیست کا میتواند بھی مانے واقعی کلمہ 20 سال آئندہ زندگی شمارہ تغییر دہد اما قبل از اشکار کردن راز بیایت پنج غذائی راکہ بیشترین حملہ رابع قدرت ازلانی شما میکنند شناسائی کنیم شناخت دشمن اولین قدم برائے پیروزی است اولین دشمن اصلی قندہائی سادہ اضافی و نوشیدنی شیرین است نشابہا آب میں ہائی فراوریشدہ و شیرینی ہا منجربے افزائش ناگہانی انسولین میشند کہ بے مرور زمان سنتز پروتئین لازم برائے حفظ ازلات کوی را مختل میکند آنہا ہمچنین فرائند ہائی التہابی را تقویت میکنند کے پس از ہرگونہ فعالیت بدنی ریکاوری ازلات را مختل میکنند دشمن دوم غذا ہائی فوق فراوریشدہ ہستند وردو ہائی غذائی آمادو میان ویدو ہائی بستہ بندیش دو غذا ہائی کے بالیست ہائی بی پایانی از افزود نیہا ارزو میشوند ان محصولات حاوی روغن ہائی ہدروجن مواد نگہدارندہ و موادی ہستند کا فلور رودہ را مختل میکنند جذب مواد مغزی را مختل میکنند و باعث از دست دادن تودہ بدون چربی میشوند دشمن سوم چربی ہائی ترانس و مارگارین ہائی فراورش دہ ہستند کا در بسیاری از محصولات نانوائی و فسٹ فوڈ یافت میشوند اونہا میٹابولسم سلولی را تغییر میں دھند مانع ازلہ سازی میں شوند و خطر التہاب مزمن را افزائش میں دھند دشمن چہارم مصرف بیش از حد الکل است نوشید نہائی کلی علاوہ بر تأثیر بر ہارمون ہائی ضروری برائے حفظ توڈہ بدون چربی باعث کمابی بدن اختلال در کیفیت خواب و اختلال در ریکاوری ازلات میں شوند پنجمین غذائی کے قدرت شمارہ تضعیف میکند یک محصول واحد نیست بلکہ یک گروہ ہست
کربوہیدرات ہائے تصفیشدو بیش از حدمانند نان سفید کیکو کلوچے مصرف زیاد آنها با تشدید تجمع چربی و تجزیه پروتئین در عضلات مقاومت به انسولین و از دست دادن توده عضلانی بدون چربی را افزایش می دهد. حالانکه میدانید دشمنان چه کسانی هستند وقت آن رسیده که بفهمید چرا اینقدر آسیب میزنند و چه چیزی را جایگزین آنها کنید. بردن خود را مانند یک کارگاه نجاری باستانی ایرانی در نظر بگیرید جایی که هر کتاب باید به خوبی تراز شود تا ساختار بتواند وزن زمان را تحمل کند. شکر و غذاهای فوق فراوری شده مانند موریانهای خاموش هستند که این چوب را میخورند و پایه را تضعیف میکنند. چربی های ترانس والکل مفاصل را ضعیف میکنند در حالی که کربوهیدرات های تصفیح شده چرخ دندها را مسدود میکنند. سنتهای ایرانی بهما میآموزند که به دنبال تعادل بین گرما و سرما باشیم و با غذاهای کامل گیاهان و فرآیندهای تخمیر که بدن را بدون التهاب تغذیه میکنند نشاط را حفظ کنیم. فکر نکنید که تغییر پیچیده است. غذاهای سنتی ایرانی پر از جایگزینهای خوشمزه و مغذی است. جایگزینی نوشابه با چای گیاهی یا یک لیوان دوغ، یک نوشیدنی ماست تخمیر شده شمارا هیدرات و نگهمیدارد و پروبیوتیک های طبیعی را فراهم میکند که هضم و جذب پروتئین را بهبود میبخشد. جایگزینی چیپس با یک مشت آجیل و پستو چربی های سالم و اسید های آمینه را فراهم میکند که به حفظ توده عضلانی کم میکند. به جایی که یک های فراوری شده خرما و میوه خشک را برای یک خوراکی شیرین طبیعی که سرشار از فیبر و مواد معدنی است امتحان کنید. این را بنویسید زیرا تعداد کمی از مردم واقعا ارزش این جایگزین های ساده را درک میکنند. گیاهانی مانند زعفران، سماق و گل محمدی فقط برای عطر و طعم نیستند. تب سنتی ایران و زین گیاهان برای متعادل کردن نیروهای داخلی کاهش التهاب و تقویت بدن استفاده میکند. به عنوان مثال زعفران بخواص ضد التهابی و تقویت خلق و خو مرتبط دانستو شد هست که برای حفظ انگیزه و برای حرکت بسیار مهم است. سماق برای تأمین سیدیته طبیعی استفاده میشود و همچنین دارای ترکیباتی است که به گردش خون کمک میکند. گلاب باعث آرامش، بهبود هضم و مرهمی برای سیستم عصبی است. ترکیب این گیاهان در چایها، چاشنیها و دمنوش های سبک میتواند مکمل قدرتمندی برای تغییرات رژیم غذایی باشد. آنچه در ادامه میآید چیزی است که میتواند به معنای واقعی کلمه 20 سال آینده زندگی شما را تغییر دهد. به طور منظم از این مواد استفاده کنید و مشاهده کنید که بدن شما چگونه واکنش نشان میدهد. فراتر از رژیم غذایی اعمال روزانه اهمیت دارند. ایرانیان اینهایی مانند حمام بخار، حمام آب گرم و ماساژ با روغنهای ضروری را ابداع کردند که گردش خون و آرامش عضلات را تقویت میکند. یک حمام آب گرم کوتاه و به دنبال یک ماساژ سبک با روغن گیاهی میتواند برای بهبود جریان خون به فیبرهای عضلانی و کمک به بهبودی کافی باشد. حرکت روزانه حتی اگر فقط یک پیاده روی سبک یا تمرینات مقاومتی با وزن بدن باشد برای حفظ قدرت ضروری است. به عضلات خود مانند گیاهان فکر کنید. اگر آنها را آب ندهید و حرص نکنید پجمرده میشند. اگر آنها را با ورزش ملایم تحریک کنید دوباره شکوفا میشند. حالا برای اطلاع شما نکته ہی مهم اینجاست. چیزی که تقریبا هیچ کس نمیداند این است که یک تمرین ساده که نسل هاست استفاده میشود میتواند تمام این مزایا را در صورت انجام روزانه تقویت کند. مخلوطی از زعفران ایرانی و گلاب که با مادهی خالی مصرف میشود برای کاهش التهاب، بهبود هضم و افزایش وضوح ذهنی استفاده شده است. با ترکیب اثرات ضد التهابی زعفران با اثر آرامش بخش و گوارشی گلاب معجون کوچ کی درست میکنید که به بدن شما کم میکند تا به حالتی مناسب تر برای بازیابی عضلات و سنتز پروتئین وارد شود. این یک جادوی فوری نیست اما کاتالی زوری برای هر کار خوبی است که از قبل انجام میدهید. این مخلوط را برای چند هفته امتحان کنید و به سطح انرژی، کیفیت خواب و سهولت فعالیت های روزانه خود توجه کنید.
بدن شما شائستہی ان فرصت است ہمین امروز آرا امتحان کنید ہمچنین مهم است که در انتخاب های روزانه خود واقعبین باشید برای وعده های غذایی منابع پروتینی باکیفیت و آسان هضم مانند ماست طبیعی حبوبات آماد و در صورت امکان ماهی را در اولویت قرار دهید آجیل و دانهایی مانند پستو را که سرشار از پروتئین و چربی های سالم هستند و بخشی از فرهنگ محلی هستند در برنامه غذایی خود بگنجانید اس غذاهای آمادو اجتناب کنید و سعی کنید بیشتر در خانه و با استفاده از ادویه‌های مانند سماق و زعفران غذا بپزید غذاهای سرخ شده رابع غذاهای پخته یا کم روغن جایگزین کنید و در صورت تمایل به تنوع از روغن زیتون یا روغن گردوی پر سرد استفاده کنید مصرف نمک غذاهای فراوری شده را کاهش دهید و به دنبال چاشنی های طبیعی باشید که بدون اثرات مضر طعم و مذهبی غذا میدهند ان بمعنی انکار لستها نیست بلکه بمعنی انتخاب لستهایی است که قدرت را بازیابی میکنند تصور کنید که یک بیسکویت صنعتی را با یک مشت پستو و یک فنجان چای گیاهی در هنگام غروب عوض کنید احساس تندرستی از پیروزی های کوچک روزانه ناشی میشود و وقتی میگویم کوچک منظورم گام های سادهای است که اکثر مردم میتوانند آنها را حفظ کنند یک نوشیدنی ماست تخمیر شدهی در صبح یک مشت آجیل در بعد الظهر دم کرده سماق به جای نمک زیاد و تمرین حمام بخار و ماساج سبق یک یا دو بار در هفتو اگر این را نادیده بگیرید از دست دادن قدرت میتواند موانعی ایجاد کند که فراتر از بدن فیزیکی میروند این میتواند استقلال اعتماد به نفس و لذت زندگی را به طور کامل از شما بگیرد تصور کنید که نمیتوانید بدون کم که از پلاها بالا بروید از ترس کمبود انرژی از اجتماعات اجتناب کنید یا مجبور باشید به داروهایی که علائم را تسکین میدهند بدون پرداختن به ریش و مشکل تکیه کنید از سوی دیگر اتخاذ این تغییرات میتواند استقلال سبکی و سرزندگی را که به نظر از دست رفته بود بازگرداند افرادی که این عادات ساده را در خود جای میدهند انرژی بیشتر خواب بہتر و درد مفاصل کمتری را گزارش میدهند من این اتفاق را برای کسانی که ایمان به خود را از دست داده بودند دیدهام این تحول هم جسمی و هم عاطفی است بازیابی قدرت در مورد یادگیری مجدد باور به بدن خود است اگر فکر میکنید تغییر همو چیز به یک بار و دشوار است به آرامی شروع کنید ابتدا یکی از 5 دشمن را برای ترک انتخاب کنید نوشابه ها را با چای و دوغ جایگزین کنید به جای آجیل یک میان وادو فوق فراوری شده مصرف کنید از غذاهای سرخ شده و محصولات حاوی مارگارین خودداری کنید مصرف الکل را به گهگاه و کاهش دهید به جای نان تصفیحی شده نان گندم کامل را ترجیح دهید در این حال روزانه مقدار کمی از گیاهان داروی ایرانی ترجیحاً به شکل چای یا ادویه مصرف کنید حمام بخار هفتگی را تمرین کنید و در صورت امکان یک ماساج ساده با روغنهایی که دوست دارید یاد بگیرید این تغییرات روزانه چند دقیقه طول میکشد اما با گشت زمان به دستاوردهای عظیمی منجر میشوند حالا برای جمعبندی قوی راز این موضوع در یک کورس معجزه هاسا نیست بلکه در از سرگیری اعمالی است که هم به جسم و هم به روح احترام میگذارند سنت ایرانی به ما میآموزد که سلامتی را به عنوان تعادل بین گرما و سرما بین حرکت و استراحت بین غذا و آیین ببینیم بحذف این 5 دشمن رژیم غذایی و اتخاذ جایگزین های ساده و اعمال مراقبت از خود نه تنها میتوانید روند از دست دادن قدرت را کند کنید بلکه میتوانید بخشهایی از آن را بازیابی کنید و زندگی کامل تری داشته باشید کلماتی را که شما را به اینجا آوردهاند به خاطر بسپارید این را بنویسید زیرا افراد کمی واقعان میدانند و آنچه در ادامه میآید چیزی است که میتواند به معنی واقعی کلمه 20 سال آینده زندگی شما را تغییر دهد امروز با یک گام کوچک و مداوم شروع کنید بدن شما با انرژی بیشتر درد کمتر و استقلال بیشتر از شما تشکر خواهد کرد بدن شما شایسته این فرصت است امروز آن را امتحان کنید اگر این ویدیو با شما طنین انداز شد آن را با کسی که دوستش دارید به اشتراک بگذارید این ویدیو میتواند زندگی آنها را به همان اندازه که میتواند زندگی شما را متحول کند